و انجام رسیدن نواربرداری فیلم تازه مشترک تاجیک فیلم، دو فیلم و استودیوهای ایران و روسیه خیر مقدم میگم خوش آمدید. این نشست خبری با هم خاطر است که در این مدتی که مثلا گروه ایجادی تاجیک فیلم، گروه ایجادی فیلم ماهی در شست در منطقه‌های گوناگونی تاجیکستان فیلم را روی نوار آوردند. هنرمندان خیلی زیاد در این فیلم اشتراک کردند. اهل تکنیکی فیلم خیلی زحمت زیاد کشیدند و خوشبختانه اون نقشه و نیت‌هایی که در دل داشتند دست داشتند و اون نقشه و نیت‌ها تا اندازه رسیدند و امروز یک حسابات ایجادی است در نزد کلی خبرنگاران، در نزد آنهایی که مثلا بی‌واسطه با این فیلمنامه و این فیلم سر کار داشتند. شکر این تینجو آسایشتگی که همه ملت تاجیک را سرجم کرده است و در خان ملت تاجیک دوستای او دربر او است. امروز دربر سینماگران تاجیک سینماگران ایران هستند، دربر سینماگران تاجیک سینماگران روس هستند. همه این به شرافت تینجو آسایشتگی کشور است. من همچون یک کارگردان جوان تاجیک از آن افتخار میکنم که امروز امکانیت برای این همکاری ها، دروازه امکانیت برای این همکاری ها باز است و سببگار همین آمد و تولید یک فیلم مشترکی که نام دارد فیلم هنری ماهی در شست. تیاری این فیلم قریب 2 سال بود. نواربرداری این فیلم 45 روز و من در آغاز برای آنکه یک بزم امروزه ما یک گرم شود شما را با دنیای 45 روزی گروه ایجادی این فیلم دعوت میکنم. در آغاز سپاسگزاری میکنم از حکومت جمهوری، از سفارت تاجیکستان در ایران، از سفارت ایران در تاجیکستان، از وزارت کارهای داخلی، از وزارت علم و معارف، از شهر و ناحیه های بوستان، عینی، پنجکن، دوشنبه، مومن آباد و همچنین از رهبر همیشه در پشت جوان ها می ایستاده مؤسسه دولتی تاجیک فیلم که به شرافت این دستگیری ها ما به این روز رسیدیم و سر فرود می آورم به نزد گروه سازنده های این فیلم، جوانانی بسیار هم تلاشگر و بیداری که می خواهند سینمای تاجیک رشد کند و برای همین هم قریب 2 ماه شب روز در میدان نور بودند. سر فرود می آورم و در برابر سازندگان و هنرمندانی که در این فیلم اشتراک کردن هم از تاجیکستان، هم از ایران و هم از روسیه. میدونید برای نویسنده یراق فقط همین یک قلم و یک دفتر است یا اینکه یک کامپیوتر است که دکومنت میکشه، هر چیزی که در ذهنش هست نوشته میگیره. اما در همین جنبه کارگردان ها، فیلمسازا یک بدبختند برای آنکه آنها فیلم سازند 100 یراق در کار است، 100 ساحه در کار است، صدها آدمان در کارند که بعد فیلم ساخته شود. کارگردان خودش یک بیچاره است. در پشت کارگردان حاضر اینقدر کارخانه هایی که من گفتم باید ایستد. در پشت کارگردان باید رسام ایستد، آهنگساز ایستد، نویسنده ایستد، هنرپیشه ایستد. همه اینها اگر نباشد هیچی است. و غیر از این در پشت این آب و هوا باید ایستد، منظره های درکاری باید ایستد. اگر اینا نیستد هیچ، یعنی ما هیچ کار کرده نمیتونیم. یعنی برای آنکه یک فیلم ساخته شود صدها فکر به هم آمدنش در کار، صدها دست یکدیگر را گرفتنش در کار، صدها تانه انرژی محبت لازم که بعد در دوربین ما چیزهای درکاری پیوست شود. من از همه آن نفرانی که از هر یک نفری که
در پشت هر یک لحظه این فیلم گرفتن ایستاد، محبت داشت، صداقت داشت، باور داشت. می‌نداره میتونم شرطنامه همکاری در خود توجیک فیلم در دوره برگزاری یکمین فستیوال بین‌المللی تاج سومون در همین مؤسسه به امضا رسیدگی بود با این برادرانی که در اینجا هستند و ما این شرطنامه 4 طرفه را در اینجا امضا کردیم و وقتی که در فستیوال سینمایی فجر در شهر تهران بودیم، درست خیال کردن که با خودی نفرانی که امروز در اینجا هستند برادری ما در اینجا حضور دارم. من بسیار خوش آمدید میگم آقای شمسی و این ایده هم در اونجا یک چند بار تا ساعتهای تخمین 1-2 شب این گپا بود. من خودی کیناسته امکر در اونجا صحبت داشتم. اون مهنتی که در پشت صحنه میشه اونا ما تماشابی نمیبینیم، لیکن ما تماشابی هم اینجا نگار نیست که مثلا چقدر مهنت میشه. برای همین من امروز افتخار میکنم که در سرزمین ما میتوانیم بسیار فیلمایی که بسیار چیزایی که هست، من از چقدر که امروز برادرای ما از خود کشور ایران هستند و سفیر محترم ایران در اینجا حضور دارد، من حضور اونها را خیر مقدم میگم. ما هم یکمین بار در روزهای همون سینما جشنواره واخوردگی بودیم و بعدی واخوری هم در خود ایران اشتراک کردیم در اون کینا فستیوال فجر و عموما ما اگر گیریم ما یک ملت هستیم. همین تاریخ ما را اگر گیریم، تاریخ ما را اگر روید در یک جا مثلا یک معرفی کنید، یک مثلا فهمونید، اگر ریشه های اونا اگر گیرید تمامی همون ویایی که مثلا در تاریخ هستند این منسوب است از همین جا سرچشمه میگیرد دیگر شاخه هایی که مثلا دیگر فرهنگ ها، یعنی که سرچشمه فرهنگی من این تمدنی که ما امروز میگیم که یک ملتی تمدن ساز و یک ملتی که مثلا اونها در بسیار قوی هستند از همین جا سرچشمه میگیرد. برای من بار دیگر میگم که ما باید این کارهای مشترک حتما زیاد کنیم. مشکلات نیست، مشکلات یک چیز است که ما باید دست به کار زنیم، دل بیار و دست به کار. این در آینده این کارهای ما باید که همش خوب شود، همش خوب میشود. باید از رسانه جدید دوباره استفاده کنیم و تاریخ خودمون، تمدن خودمون و زبان خودمون رو حفظ کنیم. همون کاری که نیاکان ما کردن، همون کاری که به سختی هم کردن، بابتش شکنجه شدن، بابتش تحقیر شدن، با قول استاد بارها این شمع فوت شده، خاموش شده، دوباره روشن شده. اینقدر باید خاموش و روشن بشیم تا این فرهنگ، این تمدن، این تاریخ کهن، این تاریخ پر افتخار، این تاریخ پر از حماسه، پر تاریخ میسازه برای خودش. در اون زمانی که ما دولت داشتیم، تمدن داشتیم، کتابت داشتیم، زبان داشتیم، دانشگاه داشتیم، فرهنگ داشتیم، کره یه سری آدم‌های در واقع خدمت شما میگم که روستانشین بودن. اما الان وقتی با رسانه جدید خودشون رو معرفی میکنن چند تا شهر امپراتوری مینامن، در که ما 2/3 دنیا دست ما بوده. هیچ تمدنی به اندازه ما چنین قدرت، چنین نفوذ. شما از کروات‌های در واقع کرواسی ببینید، اینها اصلا اصالتا متعلق به همین منطقه آسیا میانه قفقازن، یعنی تو این منطقه مشکل خودشون هم میگن. وقتی تیتو بخواد بمیره میگه قبر منو مثل قبر اجدادم کوروش کبیر بسازید. اینها افتخارات ماست و رسانه جدید یعنی فیلم، سریال و ما هم محتوا داریم، یعنی نزدیک به 80,000 موقعیت سلحشوری داریم. هیچ تمدنی در دنیا این فرصت نداره. هیچ تمدن. تنها تمدنی که این فرصت رو داره ماییم و باید از این فرصت استفاده کنیم، باید از همین همدلی‌ها استفاده کنیم. اون روزی که ما آقای محی‌الدین رو دیدیم همینجوری ناامید شده بود، یعنی خیلی ناراحت بود بابت اینکه فیلمش دیده نشده.
اما امروز خدا رو شکر یک بار دیگه دیده شد و این بار انشالله این شمع تبدیل به شعله فروزانی میشه که در حوزه هنر و حوزه تاریخ و تمدن مشترکمون بدرخشه. خیلی ممنون. Мне повезло участвовать в проекте, и я очень жду с терпением материал, тебе, чтобы посмотреть и уже непосредственно погрузиться в сам процесс творения картины. Кушет, мое тренинг вам прежде всего. Да, жалко, что нет мальчика, да, я не вижу его. Сайора не смогла присутствовать, потому что сегодня у нас в городе штормовое предупреждение. Я не знаю, может, вы уже слышали или нет, мы ждем ураган, смерч, ветер, закрытые аэропорты. Поэтому вот мы сидим в помещении и максимально, так сказать, делаем возможное внутри. На улицу выходить не стоит. Поэтому Сайора не приехала. Но она с нами, она передавала всем большой привет. اولین بار که وارد فرودگاه شدم و همون مستقیم به اون دوستم گفتم منو یه جا ببریم که یه بازار سنتی باشه و منو بردن بازار مهرگان. اولین فروشنده‌ای که رفتم یه بیت شعر برای من خوندن که هیچ شادی نیست اندر این جهان برتر از دیدار روی دوستان. از اون لحظه که من وارد تاجیکستان شدم هیچ وقت احساس غربت نکردم. یعنی این حس خوبی که مردم تاجیکستان به ایرانی ها میدن و باعث میشه که ما هیچ وقت احساس نکنیم توی کشور دیگه ای رفتیم، هم زبانمون مشترکه، هم فرهنگ و آداب و چیزایی که بهش اعتقاد داریم. این فیلم که ساخته شده به نظرم خبر بزرگش اینه که بالاخره بین سه کشور ایران، تاجیکستان و روسیه یک محصول مشترک سینمایی تولید شد. خیلی واقعا باید تشکر بکنیم از آقای محی‌الدین که خیلی پیگیری کردن این مسئله رو که به ثمر برسه. و من هم خوشحالم که یه نقش خیلی کوچیکی توی این فیلم داشتم. مطمئن هستم که این فیلم در سطح جهانی دیده میشه و این مفاهیمی که مد نظر ما هست برای مردم همه کشورهای دیگه عزیز و مقبول خواهد بود و اونها هم تحت تاثیر قرار میگیرن. اشاره کردن آقای دکتر شمسی، عزیزمون آقای شاهیان که ما باید زبان و فرهنگ فارسی رو حفظ بکنیم و من میگم حتی این فیلم یک قدم جلوتر هم میره و اون این که این مفاهیم رو به مخاطبان کشورهای دیگه هم منتقل میکنه و حتما اونها رو هم تحت تاثیر قرار میده. من خیلی نمیخوام صحبت بکنم چون من به عنوان یه مستندساز اومدم. همون روز اولی که اومدم چند تا دوست خوب هنرمند هم پیدا کردم که امروز خوشحالم اینجا تشریف آوردن، آقای قمرطاهر و دوستان فیلمسازی که من رفتم فیلمشون هم دیدم. بسم الله الرحمن الرحیم. آقایان و خانم‌های محترم، عزیزان، بزرگواران، همزبانان، هم فرهنگیان ما و هم تواران و خویشاوندان ما، بسیار خوشحالم که امروز در محفل شما عزیزان حضور دارم و شاهد شروع یک همکاری مشترک در عرصه سینما هستیم. به هر حال این ابزارهایی که در اختیار دو کشور دوست و همزبان هم فرهنگ وجود داره، ابزارهای فنی که وجود داره و میتونیم از این مسیر در واقع اون فرهنگ مشترک خودمون، اون تمدن مشترک، اون سرمایه عظیم مشترکی که بین این دو کشور و یک ملت وجود داره بتونیم اینها را به دنیا عرضه بکنیم. من قبل از اینکه خدمت شما برسم گفتگوی کوتاهی داشتیم با در واقع همکاران خودمون. این بود که تاجیکستان فرصت‌های بسیار زیادی داره که بتونه که برای کارهای مشترک در عرصه هنر از او استفاده بشه. این فرصت‌ها باید در واقع شناسایی بشه و با کار مشترک احیا بشه. الان که من در خدمت شما هستم
خوشبختانه روابط دو کشور دوست و برادر در همه عرصه‌ها و در همه حوزه‌ها رو به پیشرفت و رو به جلو حرکت میکنه. ما در عرصه‌های اقتصادی، سیاسی، فرهنگی و مسئله آزاد در همه عرصه‌ها تحت توجه رهبران عالی خودمون دو کشور در واقع رو به جلو و رو به توسعه هست. اما بخش در واقع فرهنگی و بخش همکاری فرهنگی ما به صورت ویژه باید بهش مورد توجه قرار بگیره، به خاطر اینکه ما سرمایه بزرگ و عظیمی به عنوان تمدن مشترک، فرهنگ مشترک، تاریخ مشترک، زبان مشترک، همه اینها در واقع مربوط به همین یک ملتی که مربوط به ما هست و باید نهایت استفاده را از این بکنیم و بتونیم در واقع این افتخار چندین هزار ساله خودمون رو به دنیا عرضه بکنیم و به او افتخار بکنیم. خیلی ببخشید من بنای صحبت نداشتم ولی چون فرمودن در خدمت شما چند دقیقه بودم. خیلی ممنون و چشم. فرهنگ از توجه و دستگیری‌های جناب عالی پیشگویی می‌کند پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمو همه طرفه پسندی آور است که از طرف حکومت، از طرف رهبریت دستگیری‌های بسیاری کرده ایستادند و این دو جواباً متفاوت بودند که در جاده نه فقط صنعت، در جاده سینماگری پیشروی‌ها هست. یگانه چیز ما با محیدین مظفر صحبت داشتیم بیش از همه دستگیری وزارت فرهنگ با سینماگران تاجیک در یک جا است و هر از آنی که ما با سینماگران بسیار یک خوب داریم، علاقه خوب داریم. هنرمندانی که در تئاترها، که اکتورانی که در تئاترها فعالیت میبرند در این یا آن لایحه یا پروژه هایی که هست یا برنامه هایی که هست یک جای کار میکنن و فعالیت میکنن. یکی این هم کم است. ما باید که امروز پایه گذاریم برای تربیه متخصصان در جاده سینماگرایی تاجیک. ما امروز باید که تربیه کنیم آن نفران، آن جوانانی رو که امروز در عرصه جهانی درست قید کردن که یک راه و روش، یک شکل و دیدی خود را دارند. ما باید که از این چیز آگاه باشیم. برای همین برای وزارت فرهنگ کوشش و خرج داده است که نه فقط در جمهوری تاجیکستان و بیرون از آن هم ما همکاری‌ها داریم با مؤسسه‌های تعلیمی. و من امروز بسیار خوشبختم از آنه که من یک قسمت این فیلم، چون هستن شخصایی که میدونن و خود محیدین بارها میخواستم یعنی دست کشم از این نقش و خود محیدین هم گفتم و فکر میکردم که این مال من نیست و بسیار میترسیدم که ترس داشتم از آنه که یعنی در هنگام ثبت در پلشتکه بسیار عذاب میتونم همه را. من راستش را گفتم، دروغ گفتم نمیمونم محیدین و یادم هست ما آخران باری پیش از اونی که ثبت آغاز شد همراه محیدین نشستیم و محیدین ایستادگی کرد، گفت نه اکا ما میخوام که باشی خودت و بسیار با یک دلی چه بگم بسیار با یک ترس بهش بگم بسیار با یک ترس ما راه برآمدم و گفتم ای کاش یعنی شرمنده نشود برای که میدونستم که مال من نبود و محیدین تشکر برای ایستادگی. محیدین هم باطنی خورشید مصطفایف و هم ظاهری خورشید مصطفایف عوض کرده است و انشاءالله وقتی که فیلم برآمد قضاوت از شما دیدنی میکنین و میبینید که چقدر محیدین مظفر قطعی خورشید مصطفایف عذاب کشیده. همین همین خیلی من اکثر کسی و بسیار انتظارم و
کاش فیلم برای و ما خودم بگم که ما خطا کرده بودم. من خودم خطا کرده بودم که یعنی ما فکر میکردم که مال من نیست. تا حال باور ندارم که چی شد چی گپ شد و کوشش میکردم که ثبت میکردن و بارها بودن که میآمدن میدیدن بچه‌ها، اما من کوشش میکردم که کمتر ببینم که یعنی دلم از خودم خنک نشه. خب انشالله میبینیم فیلم برای بسیار انتظار بسیار انتظارم از اونی که یعنی ترس از خودم دارم. سپاس به همه شما دوستان عزیز، خوش آمدید.